شاهین 1 شاهین 2 مختصات هدف براتون ارسال شد. تا کمتر از دقایقی دیگه سوژه از حریم هوایی کشورمون خارج میشه. سریعا عملیات رو آغاز کنید. میترسم خانم تو رو خدا کاری به کار من نداشته باشی. پرواز خارجی خلبان قبول نمیکنه بشینه. امروز کل نظام همگی با هم همزمان رفتم تو جلسه. من شک ندارم که اتفاقی افتاد. سوژه امروز تو همون کتاب فروشی که با کاظمی قرار گذاشته بود با این مرد دیگه ملاقات کرد. من نمیفهمم این پسر جیغلر جاسوسی چی یادش دنبالش انداخت. خیلی خدا پشت پناهت. امشبم خواب میخوام. تو اینجوری فکر نمی‌کنی چون احمقی. قرار بود فقط خودتو زخمی کنی. اصلا ساعت 12:36 این که به خاطر یک معامله غیر قانونی که آدم به یک مرجع قانونی شکایت نمیذاره. و این یعنی که یعنی کسی که اون $1,000,000 رو گرفته فرار کرده و همه کماکان تصور میکنن اون پول یه جایی در ایران. من خواستم قانون رو یادآوری کنم. وقتی تو زندونی اینا هستی هیچ فرقی نمیکنه که دنیا بدون تو. گاندو به زودی از شبکه 3 سیما.